دیگه اینجا وقتی آروم میگیرن میشم برای خروج مشکل ایجاد نشه. بفرما کباب آذربایجان بفرما. سیب‌زمینی سبزیات هم هست پیتزایش هم. عیدتون مبارک. چی؟ این استا نمیره یوتیوبه. خب عیدتون مبارک. بفرما کباب آذربایجان بفرما. جایی نمیخوای نوشابه؟ آب نمیخوای؟ 49 عیدتون مبارک. سی. Hello, welcome to Iran.
سلطان خراسان شمالی و گروه پرافتخار شیکدار. قرار اینجا 2 تا ترک براتون اجرا کنم. آهنگ پلیبک اولشون با خوانندگی استاد میرزاده و دومی با سازهای فولکلوریک قشمه و شاد اومد عروس اومد اسب سمندت رو بتاد همون یک که سواری خود شباش بده سیب سرخنارت به دست لاش بده. یک کوچولو برید عقب تا بچه ها بتونن اجرا کنن عالی میشه. خیلی خیلی ممنونم. برید.
هر چقدر که لذت بردید جانانه تشویقشون کنید. خب در این قسمت لذت ببرم. خدا نگهدار. اتاق رو میتونی مستقیم سمت راست محمد
اینجا وقتی آروم میگن لطفاً از سمت راست وارد بشید، مسیر چپ رو برای خودتون باز نگه دارید. دیگه از دست دادیم.
توی صف باشید من ممنون میشم برای خروج مشکل ایجاد نشه. پرده ها رو نباید تو از اینجا بگیر اشکال من اونجا میشنم تو اینجا اینو نشونش بده برش چه ببینه بیاد اینجا بیاد اینجا بله قربان بله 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 آقا باستم بینم بله بله چیه تو کی هستی؟ شما مبارک رفیق من مبارک با اجازه کی اومدی اینجا؟ شما گفتی مبارک بودو من گفتم مبارک بدو نه جونم اشتباه متوجه شدی من گفتم مبارک بادو ایفا باد بی تربیت سلامت کو کجا بری بیاری
پاسپورت. گذاشتی بانک؟ آره. برای چی سلامتو گذاشتی بانک؟ جایزه بگیری. جایزه بگیری؟ بله. برو فردا بیا فردا سلامتم بهت نمیدن. چرا تو میتونستی یک کلمه عین بچه آدم به این حضار محترم سلام کنی. آقایون محترم سلام علیکم. آقایون محترم سلام علیکم. سلام. خانوماشون هم بعضی آقان. آره. خانمای محترمه سلام. خانومای محترمم سلام علیکم. سلام. الا بله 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 برو قربون عمت برو. آقا به این بقیه هم سلام کن. آقا کوچولو خانم کوچولو هم سلام علیکم. خیلی خوش آمدین. صفا آوردین. به دیدن مبارک اومدین. قدم رو چشای این گذاشتین. خوش اومدین. خوش